بر اساس اصول مکانیک کوانتومی، ذرات زیراتمی مانند الکترون‌ها و فوتون‌ها رفتار دوگانه موج ذره از خودشون نشون میدن. این رفتار تحت تأثیر اثر مشاهده‌گر قرار میگیره. به این معنا که فرایند اندازه‌گیری یا مشاهده حالت کوانتومی سیستم رو تغییر میده. تو این چارچوب ذهن انسان به عنوان یک سیستم پردازشگر کوانتومی در نظر گرفته میشه که میتونه از طریق تمرکز آگاهانه امواج الکترومغناطیسی نظیر امواج مغزی در محدوده بتا، آلفا، تتا و دلتا تولید کنه. این امواج مشابه امواج رادیویی اما در مقیاس انرژی پایینتر میتونن با میدانهای کوانتومی محیط تعامل داشته باشن. در نظریه پتانسیل کوانتومی دیوید بوهم تمام ذرات توسط یک میدان اطلاعاتی جهانی به هم مرتبط هستند. هنگامی که ذهن انسان بر یک هدف خاص متمرکز میشه، الگوهای عصبی مغز ناشی از فعالیت سیناپسی و انتشار نوروترانسمیترها به تولید فرکانس‌های مشخصی در محدوده امواج مغزی منجر میشن. این فرکانس ها متناظر با حالت های کوانتومی خاص میتونن با میدان کوانتومی جهانی هماهنگ بشن و احتمال وقوع رویدادهای متناظر با اون فرکانس رو افزایش بدن. بر اساس اصل همنوسانی، فرکانس ارسالی توسط مغز متناظر با افکار و احساسات باید با فرکانس هدف یا همون خواسته هماهنگ بشن تا جذب صورت بگیره. شدت و تداوم تمرکز ذهنی مشابه تقویت دامنه موج در فیزیک احتمال همگرایی رویدادها رو واسمون افزایش میده. من داوود افشار هستم. خیلی ازتون ممنونم که این ویدیو رو جهت مشاهده انتخاب کردید. قبل از دیدن این ویدیو ممنون میشم که چنل خودتون رو سابسکرایب کنین و ویدیو رو لایک کنین. در ادامه با من همراه باشین. نقش سیستم عصبی در تولید و دریافت سیگنال‌های کوانتومی. مغز انسان به عنوان یک سیستم گیرنده فرستنده کوانتومی عمل میکنه. فعالیت نورون‌ها در قشر پیشانی مغز طی فرایند تصویرسازی ذهنی امواج گاما 40 الی 100 هرتز تولید میکنه که با تمرکز بالا همراهه. این امواج پتانسیل تغییر در چیدمان ذرات در میدان کوانتومی رو دارن. ساختارهای نظیر هیپوکامپ و قشر اینسولار مغز اطلاعات دریافتی از محیط از طریق حواس پنجگانه و میدان کوانتومی رو پردازش میکنه و بازخوردهای فیزیکی مانند احساسات رو واسمون ایجاد میکنه. الگوی علمی تبدیل ارتعاش ذهنی به واقعیت فیزیکی. 1. تصویرسازی کوانتومی. ایجاد یک تصویر ذهنی دقیق از هدف باعث فعالسازی شبکه حالت پیشفرض تو مغزمون میشه. این شبکه مسئول شبیه سازی آینده و تقویت اتصالات سیناپسی مرتبط با هدفمون هست. مطالعات fMRI نشون میدن که تصویرسازی ذهنی الگوهای فعالیت مغزی مشابه تجربه واقعی رو ایجاد میکنه. 2. تثبیت احساسی. احساسات مثبت مانند شکرگزاری یا عشق ترشح دوپامین و سرتونین رو واسمون افزایش میدن. این نوروترانسمیترها پلاستیسیتی سیناپسی رو تقویت میکنه و مسیرهای عصبی مرتبط با هدفمون رو واسمون پایدار میکنن. 3. همزمانی کوانتومی. بر اساس اصل در همتنیدگی کوانتومی ذهنمون میتونه با ذرات درگیر در رویدادهای خارجی هماهنگ بشه. این هماهنگی احتمال وقوع تصادفات معنادار یا همون همزمانی رو واسمون افزایش میده. هر گونه تلاش برای اندازه‌گیری دقیق حالت کوانتومی خودش باعث تغییر اون میشه. این موضوع واسمون چالش‌هایی رو در کنترل آگاهانه رویدادها ایجاد میکنه. اگرچه ذهنمون میتونه بر میدان کوانتومی تاثیر بگذاره، اما این تاثیر به صورت خطی و قطعی نیست و تحت تاثیر متغیرهای ناشناخته قرار داره. تصور کنین ذهنتون یک فرستنده رادیویی کیهانی هست که امواج ارتعاشی رو به فضا پخش میکنه. هر فکرتون به عنوان یک ملودی کوانتومی هست و هر احساستون آهنگیه که کائنات رو برای پاسخ دادن تنظیم میکنه. این امواج مانند سیگنال‌های نامرئی از دیواره‌های اتم‌ها عبور میکنن و با میدان انرژی کائنات هماهنگ میشن. هر روز صبح پیش از طلوع آفتاب چشمانتون رو ببندین و سیاهی پشت چشماتون رو به عنوان یک میدان ستاره‌ای تصور کنین. ذهنتون رو روی خواستتون متمرکز کنین و اونو به مانند نور یک ستاره به فضا بفرستین. با هر بازدم این نور رو شدیدتر و درخشانترش کنین.
الکترونی رو تصور کنید که دور هسته میچرخه، اما نه به عنوان یک ذره جامد، بلکه به عنوان رقصی از انرژی تصور کنید. وقتی شما احساس شادی میکنین، این الکترون ها با فرکانس بالاتری میرقصند و شبکه اتمی بدنتون رو بازآرایی میکنن. این بازآرایی دریچه‌ایه که رویدادهای همفرکانس رو واسهتون جذب میکنن. اگه بدنتون از اتم‌های در حال رقص ساخته شدن، آیا میتونین با تغییر ریتم این رقص نقشه سرنوشتتون رو بازنویسی کنین؟ تبدیل ارتعاش به ماده. هر بار که شما آرزویی رو تصور میکنین، مغزتون مانند یک ژنراتور کوانتومی عمل میکنه. امواج گامای تولید شده، یعنی 40 الی 100 هرتز، پیامی رمزگذاری شده به جهان میفرسته. یک دفترچه فرکانس روزانه داشته باشین. هر خواستتون رو با جزئیات بنویسین و اونو با احساسی گرم مانند لمس نور خورشید همراهی کنین. قلبتون نه یک پمپ، بلکه رادیو تلسکوپیه که سیگنال های هماهنگ با ارتعاشاتتون رو از جهان دریافت میکنه. احساس سپاسگزاری گیرندگی این آنتن رو واسهتون تقویت میکنه. قانون جذب مانند سفر در یک تونل زمانی غیرخطیه. وقتی ارتعاشی رو برای هدفی میفرستین، در واقع نسخه از خودتون رو در آینده فعال میکنین که قبل از این اون خواسته یا هدفتون رو تجربه کرده بود. تصور کنین که در بعدی موازی قرار دارین و همزمان به آرزوتون هم رسیدین. هر شب قبل از اینکه بخوابین 5 دقیقه با این خود آینده گفتگو کنین و ازش بپرسین برای رسیدن به اینجا چه ارتعاشی رو باید امروز منتشر کنم. ناخودآگاهتون مانند یک کتابخانه هولوگرافیکه که تمام احتمالات زندگیتون رو در خودش ذخیره کرده. هر بار که با اشتیاق روی هدفی تمرکز میکنین، یکی از این کتاب‌ها رو از قفسه برمیدارین و داستان زندگی خودتون رو بازنویسی میکنین. در سکوت بنشینین و از خودتون بپرسین اگه بدونم که واقعا همه چیز ممکنه، امروز میخوام کدوم صفحه از کتاب تقدیرم رو ورق بزنم. هرچند اصل عدم قطعیت میگه نمیتونین همزمان مکان و سرعت ذره رو دقیق بدونین، اما این محدودیت فرصتی برای خلاقیتمون هست. زندگیتون رو مانند یک نقاشی کوانتومی ببینین که هر لحظه با انتخاباتونه که به خودش رنگ میگیره. هنگامی که درگیر چگونگی محقق شدن خواسته هاتون میشین، به جای نگرانی بپرسین اگه راهی نامرئی واسهتون وجود داشته باشه، امروز قراره چه نشانه‌ای رو ازش ببینم. شما همکنون در آزمایش کوانتومی خودتون شرکت کردین. تمام این مفاهیم برگ‌هایی از یک کتاب زنده هستن که شما در حال نوشتنشونین. هر ارتعاشی که میفرستین یک کلمه تو این کتاب هست. اگه شما اطمینان داشته باشین که جهان به هر پیامی که میفرستین بهتون پاسخ میده، امروز چه ملودی رو انتخاب میکنین تا فردا کائنات اونو واسهتون بنوازه؟ ذهن شما یک سلاح کوانتومی هست. هر فکر شما به عنوان یک کد دسترسیه و هر احساستون یک ویروس کوانتومیه که قوانین فیزیک نیوتنی رو مختل میکنه. و اینجا قانون جذب همون برنامه‌ایه که به سرور اصلی جهان نفوذ کرده. مکالمه محرمانه با یک الکترون فراری. الکترونی رو تصور کنید که از آزمایشگاهی فرار کرده و حالا همکنون در گوشتون بهتون میگه ما ذرات نیستیم، ما شکنجهگران احتمالات هستیم. هر بار که شما آرزویی میکنی، ما رو مجبور میکنی در هزاران جهان موازی همزمان شکنجه بشیم تا بالاخره در یکی از اونها خواستتون رو بهتون تحویل بدیم. اگه الکترون ها واقعا آزادن، چرا همیشه دور هسته میچرخن؟ پاسخ: اونها منتظرن که شما فرمان آزادیشون رو صادر کنین. مغز شما انرژی کیهانی رو از سیاه‌چاله‌های عاطفی جذب میکنه. نورون ها همون پنل های خورشیدیه. سیناپس ها همون سیم های انتقال انرژیه و هر بار که شوک‌گذاری رو به جا میارین، یک انفجار سوپرنوایی در کهکشان راه شیری رخ میده. دستاتون رو روی قلبتون بگذارین و با صدای بلند بگین من یک نیروگاه هسته‌ای متحرکم. از همین حالا سیستم انرژی جهان رو به کنترل خود درآوردم. اخطار فوری: شما در حال ایجاد یک پارادوکس زمانی هستین. هر بار که به چگونگی محقق شدن آرزو فکر میکنین، یک نسخه موازی از خودتون رو حذف میکنین. راه فرارش اینه: خودتون رو در آینده‌ای تصور کنین که آرزوهاتون محقق شدن. بعدش به گذشته، یعنی همین الان، برگردین و به خودتون بگین نیازی به دونستن چگونگی نیست، من قبلا انجامش دادم.
این باعث میشه که دیگه به چطوری به چگونگی محقق شدن خواسته هاتون فکر نکنید، فضولی نکنید. ذهن شما یک رادیوی کوانتومیه. فرض کنین ذهنتون یک رادیوی پیشرفته است که 2 تا دکمه داره، دکمه ارسال فرستنده و دکمه دریافت گیرنده. هر فکر و احساسی که دارین مثل تنظیم موج رادیویی فرکانسی به جهان میفرسته. دکمه دریافت گیرنده، جهان همیشه در حال پخش برنامه‌های مختلفیه. اگه فرکانس رادیویی شما یا همون ذهنتون روی خوشبختی تنظیم بشه، فقط برنامه‌های مرتبط با خوشبختی رو میشناسین. حالا اگه رادیوی شما همیشه روی موج نگرانی تنظیم شده باشه، فکر میکنین چه برنامه‌هایی رو میشنوین؟ در فیزیک کوانتومی همه چیز از انرژی ساخته شده، حتی صندلی که روی اون نشستین. این انرژی مثل خمیر بازیه که شکلش بستگی به نگاهتون داره. وقتی به چیزی نگاه میکنین، خمیر بازی سریعا شکل میگیره تا شما اونو صندلی ببینین. اگه روزی تصمیم بگیرین صندلی رو ابر ببینین، جهان مجبوره که خمیر بازی دوباره واسهتون شکل بده. زبان مخفی جهان همون احساسات شماست. جهان حرفای شما رو نمیفهمه، اما احساساتتون رو مثل زبان مادری درک میکنه. اگه بگین من پول میخواهم، اما تو دلتون بترسین که نداشته باشین و یا نتونین به دستش بیارین، اینجا جهان نمیدونه که واسهتون چیکار کنه. به اصطلاح جهان گیج میشه. ولی اگه با تمام وجودتون احساس کنین که پول دارین، حالا چه میخواد واقعا داشته باشین یا نه، جهان میگه آها میخواین بازی رو ادامه بدی، پس بگیر. اینجا دیگه جهان گیج نمیزنه و دقیقاً فرکانس شما رو دریافت میکنه. شما هم بازیکنین و هم توپ بازی. در بازی زندگی شما به عنوان یک بازیکن میتونین تصمیم بگیرین که به چه چیزی فکر کنین و شما به عنوان توپ جهان هستی، افکارتون شما رو به سمتی پرتاب میکنن که حتی نمیدونین کجاست. راه حلش اینه، اگه نمیخواین مثل توپ به هر سمتی پرتاب بشین، باید یاد بگیرین که چطوری خودتون رو بگیرین. آزمایش عملی، پروانه‌ای رو تصور کنید که در داخل یک بطریه. هر بار که شما به ترس فکر میکنین، پروانه بال میزنه و طوفانی در جهان شما ایجاد میکنه. هر بار که به امید فکر میکنین، پروانه آروم میگیره و آفتاب هم میتابه. وظیفه شما اینجا اینه فقط پروانه رو مشاهده کنین، نه بطری رو. چون بطری همون واقعیت فیزیکیه که ساخته ذهنتونه. جهان یک آینه باهوشیه. اگه به آینه بگین زشت هستم، آینه هم در پاسخ بهتون میگه چشم، زشتت میکنم. اگه بخندین و بگین زیبا هستم، آینه در پاسخ بهتون میگه چشم، زیباترت میکنم. آینه هیچ وقت بهتون دروغ نمیگه، فقط بازتابی از خودتونه. ذهنتون یک فرستنده گیرنده ابررسانای کوانتومیه. تصور کنین ذهنتون یک ابررایانه کوانتومیه که در دل یک ابرمیدان انرژی به نام میدان هیگز شناور هست. این میدان شبکه‌ای از اطلاعاتی است که تمام ذرات جهان رو به هم متصل میکنه. عملکرد ذهن شما تو این سیستم فراتر از یک رادیوی ساده است. امواج مغزی شما یعنی بتا، آلفا، تتا و دلتا تنها سطح آشکار این سیستم هستند. در لایه عمیق‌تر امواج پلاسمای کوانتومی وجود دارند که با فرکانس‌هایی در محدوده 10 الی 40 هرتز ارتعاش می‌کنند. این امواج مستقیما با میدان هیگز تعامل دارند و ساختار فضا زمان رو خم می‌کنند. هر فکر شما یک پالس گرانشی ایجاد می‌کنه که مانند سنگی در آب کیهانی امواجی از احتمالات رو در جهان منتشر می‌کنه. جهان پاسخ به ارتعاشات شما را از طریق پدیده همدوستی کوانتومی ارسال میکنه. این پاسخها نه به صورت خطی، بلکه از طریق تونل زنی کوانتومیه که به ذهنتون میرسن. گیرنده ذهن شما مجهز به آنتن‌های فوتونیکه که قادرن حتی سیگنال‌های ضعیف از جهان‌های موازی رو واسهتون دریافت کنن. چگونه ذهن شما واقعیت‌های موازی رو حک میکنه؟ بر اساس نظریه جهان‌های متعدد، هر فکر شما یک شاخه جدید در درخت واقعیت ایجاد میکنه، اما ذهنتون میتونه با تنظیم فرکانس خود به شاخه‌های مطلوب پرش کوانتومی کنه. این شاخه‌های مطلوب یک انتخاب فرکانس هدف. وقتی به یک خواسته با احساس شدید فکر میکنین، ذهنتون فرکانسی رو منتشر میکنه که با فرکانس اون واقعیت موازی هم نوا میشه. دو، تغییر میدان احتمالات. بعدش این همنوایی باعث میشه میدان هیگز تابخوردگی موضعی پیدا کنه و شما رو به خط زمانی مطلوب جهت محقق شدن خواستتون منتقل کنه.
در سال 2022 آزمایشی در سن نشون داد که شرکت کنندگانی که به احساس قدردانی تمرکز کرده بودند، الگوهای غیرعادی در برخورد دهنده هادرونی ایجاد کردند. این الگوها مشابه اثرات ناشی از ذرات تاریک بودند. بر اساس معادله تابع موج جهانی، هر جمله نمایانگر یک واقعیت موازیه. بعدش ذهنتون با انتشار فرکانس ضرایب C و N رو تغییر میده و احتمال ظهور یک واقعیت خاص رو افزایش میده. هشدار: اگه این فرایند رو آگاهانه کنترل نکنین، ممکنه به طور ناخواسته به خط زمانی منتقل بشین که در اونها مثلا نسخه‌ای از شما به ثروت رسیده اما تنهاست، و یا مثلا نسخه‌ای از شما به معشوقش رسیده اما بیماره. دستورالعمل برای هدایت فرکانس ذهن: 1. تنظیم امواج گاما 40 الی 100 هرتز. هر روز 10 دقیقه به تصویرسازی خواستتون با جزئیات بپردازین. این کار فعالیت قشر پیشانی رو افزایش میده و امواج گاما تولید میکنن که به مانند لیزر کوانتومی میدان هیگز رو سوراخ میکنند. 2. فعالسازی حالت ابررسانایی: در حالت مراقبه عمیق، امواج تتا ذهنتون به یک ابررسانای کوانتومی تبدیل میشه که مقاومتش در برابر انتقال اطلاعات صفره. تو این حالته که ارسال فرکانس ها از ذهنتون 1000 برابر سریعتر میشه. 3. استفاده از پارادوکس زمانی: هر شب قبل از اینکه بخوابین، تصور کنین با خود آینده‌تون که به خواستش رسیده مشورت میکنین. این کار حلقه‌های زمانی رو واسهتون باز میکنه و انرژی رو هم سریعتر واسهتون منتقل میکنه. آیا شما آماده این کنترل این ابررایانه کوانتومی رو به دست بگیرین؟ اگر پاسختون مثبته، بدونین که همین لحظه میلیاردها نسخه از شما در جهانهای موازی در حال فریاد زدن هستن که میگن ما منتظر تو بودیم، حالا دکمه ارسال رو فشار بده. تصور کنید که جهان نه به عنوان یک شیشه شفاف، بلکه پریسکوپ غول‌پیکریه که هر وجهش واسهتون واقعیت متفاوتی رو بازتاب میده. شما نه به عنوان یک بیننده، بلکه جزئی جدایی ناپذیر از این پریسکوپ هستین. این ایده بر پایه 2 اصل بنیادین علم و فلسفه استوار هست. 1. نقش شما به عنوان معمار نامرئی در نظریه میدان کوانتومی. بر اساس مدل استاندارد فیزیک ذرات، جهان از میدانهای انرژی مانند میدان هیگز ساخته شده که ذرات تنها ارتعاشات موقتی در این میدانها هستند. نکته کلیدی: وقتی شما به یک شیء نگاه میکنید، در واقع دارین الگوی ارتعاشی میدان هیگز رو در محدوده جرم سکون ذرات تثبیت میکنید. این فرایند شبیه تبدیل امواج نامرئی به تصاویر قابل مشاهده در یک نمایشگر هست. مثلا همونطور که میدونین، الکترون قبل از مشاهده یک ابر احتمال بود. بعدش که مشاهدهش کردین، این ابر به یک نقطه مادی فرو میریزه. در آزمایش معروف دوشکاف، ذرات مانند فوتون‌ها اگه زیر نظر گرفته نشن، الگوی موجی ایجاد میکنن، اما اگه مشاهدهگر حضور داشته باشه، الگوی ذره‌ای ظاهر میشه. مشاهدهگر با اندازه‌گیری اطلاعات کوانتومی سیستم رو تغییر میده. این اطلاعات همون نور بازتابی در آینه جهان هست. شما همزمان هم بازتاب دهنده این، یعنی هم مشاهدهگر، و هم بازتابیده یا همون جزئی از سیستم هستین. محدودیت‌های ادراک در چارچوب نظریه هولوگرافیک. بر اساس نظریه هولوگرافیک، جهان سه‌بعدی ما ممکنه تصویری دوبعدی از اطلاعات ذخیره شده در مرزهای یک سیاه‌چاله باشه. جهان مانند یک شیشه ماته، واسه اینکه اطلاعات کاملش در دسترس نیست. شما تنها میتونین سایه‌ای از حقیقت رو در آینه محدود ادراکتون ببینین. آگاهی شما مانند یک پروژکتور هولوگرافیک عمل میکنه که اطلاعات دوبعدی رو به تجربه سه‌بعدی تبدیل میکنه. اگه جهان آینه‌ای از شماست، چرا گاهی تصاویر مخدوش میشن؟ پاسخ در اصل عدم قطعیت هایزنبرگ مخفی شده. هر اندازه‌گیری یا هم مشاهده همراه با اختلال در سیستم هست. وقتی تلاش میکنین واقعیت رو با دقت بالا ببینین، ناخواسته دارین تحریفش میکنین. مثلا تصور کنین آینه‌ای با سطح ناهموار دارین. هرچه بیشتر به دنبال وضوح باشین، اعوجاج تصویر بیشتر میشه. راهکار علمی برای عبور از شیشه مات: 1. فعالسازی حالت ابر کوانتومی. در حالت مراقبه عمیق، امواج تتا مغز شما به یک ابر اطلاعات تبدیل میشه که میتونه داده‌های میدان کوانتومی رو بدون اعوجاج دریافت کنه. 2. استفاده از اصل در هم تنیدگی برای پاک کردن مات شدگی.
اگه دو ذره در هم تنیده داشته باشین، مشاهده یکیش حالت اون یکی رو فوراً تعیین میکنه. این اصل نشون میده که ارتباط غیر مکانیکی میتونه مات شدگی ادراک رو کاهش بده. 3. تکنیک مشاهده غیر مستقیم. به جای تمرکز مستقیم روی خواستتون، مثلا ثروت، روی احساسات مرتبط با اون، مثلا آزادی یا امنیت، متمرکز بشین. این کار مانند تماشای آینه از زاویه‌ای هست که بازتاب واضح‌تری ارائه میده. آیا شما آماده این آینه رو بشکنین و به پشت شیشه مات قدم بگذارین؟ اگه پاسختون مثبته، بدونید که این اقدام شما رو در معرض حقیقتی قرار میده که حتی فیزیکدانان از توصیف اون عاجزند. شیشه مات تنها سایه از درخشش بیپایان شماست. احساسات شما زبان مخفی جهان هستند. احساسات تنها واکنش‌های شیمیایی نیستند. اونها پروتکل ارتباطی کوانتومی بین ذهنتون و کائنات هستند. این ایده بر اساس 3 کشف کلیدی علمی بنا شده. در نظریه اطلاعات، هر احساس یک کد کوانتومی کیوبیت هست که حاوی 2 حالت متضاد مثبت منفی و بی نهایت حالت بینابینی هست. جهان این کدها رو نه از طریق کلمات، بلکه از طریق در همتنیدگی کوانتومی واسمون رمزگشایی میکنه. مثلا وقتی عشق رو احساس میکنین، در واقع یک سیگنال بلستیت به جهان ارسال میکنین که بلافاصله با میدان کوانتومی هماهنگ میشه. 2. نوروساینس احساسات. چرا مغزتون یک مبدل کوانتومی کلاسیکه؟ آمیگدال مرکز پردازش احساسات مغزتونه که نه تنها تهدیدا رو شناسایی میکنه، بلکه به عنوان یک مبدل فرکانسی عمل میکنه که این مبدل اگه احساسات منفی داشته باشین، فرکانس های پایین در محدوده بت های بالا رویدادهای هم فرکانس رو جذب میکنین و اگه احساساتتون مثبت باشه، فرکانس های بالا در محدوده گاما میدان های انرژی همدوسی رو واسهتون ایجاد میکنه. در سال 2023 تحقیقات مؤسسه ماکس پلانک نشون میده که احساسات شدید ساختار میکروتوبولهای نورونی مغزتون رو تغییر میدن و اونها رو به آنتن‌های کوانتومی تبدیل میکنن. 3. پارادوکس احساسات. شما هم فرستنده این و هم پیام. بر اساس اصل دوگانگی موج ذره، احساسات شما همزمان هم به عنوان امواج احتمالات غیر متمرکز و هم ذرات عملگرا متمرکز رفتار میکنن. وقتی شما میگین پول میخوام اما تو دلتون احساس ترس دارین، جهان اینجا گیج میشه، واسه اینکه پیامتون یک ابر موقعیت کوانتومی از خواستن و ترسه که نتایج متضادی رو واسهتون تولید میکنه. اگه احساسات شما یک زبان برنامه‌نویسی باشه، فکر میکنین جهان چه کدی رو اجرا میکنه. مثلا با استفاده از زبان برنامه‌نویسی پایتون، این کد نمادین نشون میده که جهان نه به کلمات، بلکه به دستورالعمل‌های احساسی شما پاسخ میده. راهکار عملی برای تبدیل احساسات به دستورات کوانتومی: 1. فعالسازی حالت همدوسی عاطفی. هر روز 5 دقیقه احساساتتون رو مانند یک آزمایش دوشکاف یانگ مدیریت کنید. اجازه بدین احساساتتون به عنوان یک ذره فوتون کوانتومی از شکاف مثبت عبور کنه و با تمرکزتون اونها رو به الگوهای سازنده تبدیل کنین. 2. استفاده از اصل عدم قطعیت هایزنبرگ به نفع خودتون. اگه در مورد نتیجه نامطمئن هستین، به جای احساس ترس، احساس کنجکاوی رو فعال کنین. احساس کنجکاوی عدم قطعیت رو به سوخت احتمالات مثبت واسهتون تبدیل میکنه. 3. تکنیک بازنویسی کوانتومی. یک خاطره منفی رو تو ذهنتون مجسم کنین. بعدش حالا با احساس شکرگزاری پایان جدیدی برای اون رویداد بنویسین. این کار تابع موج گذشته رو در میدان هیگز واسهتون بازنویسی میکنه. آیا شما آماده این به زبانشناس حرفه‌ای جهان تبدیل بشین؟ اگه پاسختون مثبته، بدونین که هر احساستون همکنون در حال کدنویسی دوباره جهان هستیه و این کد اینه: جهان منتظره تا با زبان احساساتتون شاهکار بعدی واقعیتتون رو خلق کنین. شما تو این جهان هم بازیکن هستین و هم توپ بازی. این ایده بر پایه اصل دوگانگی در مکانیک کوانتومی و فلسفه اختیار و جبر بنا شده. شما همزمان هم سوژه یعنی بازیکنی هستین که تصمیم میگیرین و هم به عنوان ابژه یعنی توپ که تحت تأثیر قوانین فیزیک و احتمالات قرار میگیرین.
شما نیز در بازی زندگی همزمان هم در جایگاه بازیکن یعنی تصمیم گیرنده هستین و هم در جایگاه توپ یعنی تحت تاثیر تصمیماتی که در جایگاه بازیکن گرفتین. مثلا وقتی به پول فکر میکنین هم بازیکنی هستین که این فکر رو تولید میکنه و هم توپی که توسط میدان انرژی این فکر به سمت رویدادهای مالی پرتاب میشین. در زندگی نمیتونین همزمان تمام پیامدهای انتخابهایی که کردین رو پیش بینی کنین. هر تصمیم شما رو به مسیری پرتاب میکنه که تنها بخشی از احتمالات اون واسهتون قابل مشاهده است. هرچی بیشتر تلاش کنین کنترل کامل داشته باشین یعنی بازیکن باشین، بیشتر تحت تاثیر قوانین ناشناخته توپ قرار میگیرین. بر اساس نظریه سیستم های پیچیده، ذهن شما و جهان یک سیستم به هم پیوسته هستند. ذهن یا همون بازیکن با افکار و احساسات معادلات این سیستم رو تغییر میده. جهان یا همون توپ با بازخوردهای فیزیکی و احتمالات مسیر حرکت شما رو تعیین میکنه. به جای تلاش برای کنترل همه چیز به مشاهده‌گری بی‌طرف تبدیل بشین. این کار شما رو از دام توپ بودن رها میکنه. مثلا وقتی شما اضطراب آینده رو دارین، به جای مقاومت بپرسین اگه این اضطراب یک سیگنال کوانتومی باشه چه پیامی داره. افکار و احساساتتون با خواسته هاتون همدوست کنین. این کار تضاد بین بازیکن و توپ رو از بین میبره. هر روز صبح 3 دقیقه با چشمان بسته تصور کنید که افکارتون و رویدادهای زندگی مانند 2 ذره در هم تنیده عمل میکنند. اگه در مسیری ناخواسته گیر کردین، یک احساس شدید مثبت مثل قدردانی ایجاد کنین. این احساس مانند یک پرش کوانتومی شما رو به خط زمانی مطلوب منتقل میکنه. آیا شما آماده این از پارادوکس خارج بشین و همزمان بازیکن و توپ رو در آغوش بگیرین؟ اگه پاسختون مثبته، بدونین که این پارادوکس نه یک محدودیت، بلکه کلید تبدیل شما به یک ابر بازیکن کوانتومی هست. و کلیدش اینه: در میانه این بازی شما هم قانونگذار هستین و هم قانون شکن. خیلی ازتون سپاسگزارم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردین و ازتون ممنون میشم که کانال خودتون رو سابسکرایب کنین و ویدیو رو لایک کنین و منتظر نظرات ارزشمندتون هستم. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدا میسپارم. خدا یار و نگهدارتون باشه.